میدونستیم بستنی زمستونیای خوشمزه رو خیلی راحت میتونی توی خونه درست کنی؟ مطمئنم بچه‌ها عاشقش میشن. سلام، من غزالم و تو این ویدیو قراره با هم این بستنی زمستونیای خوشمزه رو درست کنیم. برای درست کردنشون ما نیاز داریم به 2 ورق نون میکادو، 2 عدد سفیده تخم مرغ، 1/4 قاشق چایخوری آب لیمو، 1/2 پیمانه پودر قند، 1.5 قاشق غذاخوری آب سرد، 3/4 قاشق چایخوری پودر ژلاتین و 1/8 قاشق چایخوری وانیل. ژلاتین و آب سرد رو مخلوط کرده و کنار میذاریم. نون میکادو رو با کاتر دایره‌ای به اندازه دلخواه کاتر میزنیم. من از کاتر 5 سانتی استفاده کردم. نون میکادو رو میتونید به راحتی از لوازم قنادی‌ها تهیه کنید. سفیده تخم مرغ و آب لیمو رو داخل کاسه ریخته و با دور تند همزن میزنیم تا زمانی که کف کنه. پودر قند الک شده رو اضافه میکنیم و به مدت 5 دقیقه تا زمانی که سفیده ها کامل فرم بگیره هم میزنیم. موادمون رو روی بخار آب گذاشته و 10 دقیقه هم روی بخار آب هم میزنیم. وانیل رو به همراه ژلاتین که روی بخار آب بنماری کردیم به مواد اضافه و خوب مخلوط میکنیم. بعد موادمون رو داخل قیف با ماسوره گرد میریزیم و روی نون میکادو پایپ میکنیم. شما اگه میخواین بستنی زمستونی های بزرگتری داشته باشین میتونید مقدار بیشتری از مواد رو روی نون پایپ کنید. بعد از پایپ کردن مواد بستنی زمستونی ها رو به مدت 2 ساعت داخل یخچال میذاریم. برای روکش شکلاتی ما نیاز داریم به 150 گرم شکلات و 2 قاشق غذاخوری روغن مایع. شکلات رو روی بخار آب ذوب کرده و روغنمون رو بهش اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. بستنی زمستونیامون رو که تو یخچال خودشون رو گرفتن از یخچال در میاریم و شکلات رو روی اونها میریزیم. دوباره داخل یخچال میذاریم تا شکلات خودشو بگیره و بعد میتونید نوشه‌جان کنید. اگر این رسیپی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنید، برای دوستاتون بفرستین و اگه سوالی داشتین میتونید تو کامنت ها ازم بپرسین. برای دیدن رسیپی های بیشتر حتما به کانالم یه سر بزن.